اگه دوست دارید توی بحث‌های مربوط به فرگشت یا تکامل حرفای خوبی برای گفتن داشته باشید، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تا آخر ببینید، چون میخوام چند تا از مهمترین ایرادهایی که از طرف مخالفان فرگشت مطرح میشه رو ساده و کامل توضیح بدم و جواب هر کدومشون هم بگم. این باعث میشه درک ما از این نظریه چند پله بالاتر بره. اسپانسر این برنامه هم مثل همیشه شرکت فیوتک، سازنده انواع سنسورهاست. ایراد اول، پیچیدگی کاهش ناپذیر. سال 1996 مایکل بیهی، زیستشناس آمریکایی، کتابی منتشر کرد به نام جعبه سیاه داروین. ایده اصلیش داخل این کتاب این بود که بعضی از سیستم‌های زنده اونقدر پیچیدن که حذف هر کدوم از اجزاش باعث میشه کل اون سیستم از کار بیفته. پس اینا نمیتونن طبق گفته داروین به صورت تدریجی تکامل پیدا کرده باشن، چون اینجوری توی تمام اون مسیر تکاملشون ناقص بودن. مثالی که برای رسوندن منظور خودش استفاده کرد معروف به قیاس تله موش. میگه ما نمیتونیم ادعا کنیم که اول پایه تله موش وجود داشته، بعد کم کم میله ضربه‌زن ظاهر شده، بعدش هم به ترتیب فنر و نگهدارنده طعمه و قلاب. باید از همون اول تمام این اجزا با همدیگه وجود داشته باشن تا تله موش ما بتونه کار اصلیش یعنی گرفتن موش رو انجام بده. بیهی اسم این ایده رو گذاشته بود پیچیدگی غیرقابل کاهش، یعنی یه سیستم پیچیده که نمیتونیم از چیزی که هست کمترش کنیم. برای اثبات این ایده از موجودات زنده هم چند تا مثال زد. اولیش تاژک باکتری ها بود، عضو عجیبی که به باکتری های مثل سالمونلا اجازه میده داخل محیط های مایع شنا کنن. ببینید چه طرز کار جالبی داره. بعضی از مولکول‌های پوسته یا غشای باکتری یون‌های هیدروژن داخل سیتوپلاسم رو منتقل می‌کنن به فضای بیرونی. اینجوری بین داخل و بیرون باکتری یه اختلاف پتانسیل الکتریکی به وجود میاد. اما یون‌ها دوست دارن دوباره برگردن به داخل تا اختلاف پتانسیل از بین بره. بدنه تاژک همچین مسیری رو در اختیارشون میذاره. حالا همینطور که برمیگردن روی پروتئین‌های سازنده این قسمت اثر میذارن و باعث چرخش یه بخشی از این بدنه میشن. تقریبا شبیه جریان آب از پتانسیل گرانشی بالاتر به پایین‌تره که سر راهش یه توربین رو میچرخونه. چرخش این موتور مولکولی منتقل میشه به یه رشته بلندی از پروتئین‌ها به شکل دم و در نهایت همین باکتری رو هل میده رو به جلو. بیهی معتقد بود این یه سیستم پیچیده کاهش ناپذیره، چون هر کدوم از اجزاش که حذف بشن دیگه خبری از حرکت رو به جلوی باکتری نیست. پس ایجاد همچین چیزی از طریق تکامل تدریجی غیر ممکنه. باید از همون اول توسط یه موجود هوشمند طراحی و پیاده سازی شده باشه. این ایده معروف به طراحی هوشمند که مخالفان فرگشت زیاد ازش استفاده میکنن. مثال دومش سیستم انعقاد خون بود. بعد از بریده شدن رگ‌ها مجموعه پیچیده‌ای از واکنش‌ها اتفاق میفته تا خون لخته بشه و جلوی مرگ ما رو بگیره. هر مرحلهش پیش نیاز مرحله بعدیه و حتما باید انجام بشه تا بعدی هم اتفاق بیفته. به خاطر همین بهش میگن آبشار انعقاد خون. بیهی میگفت با حذف هر کدوم از این مراحل اون لخته نهایی تشکیل نمیشه. پس سیستم انعقاد خون هم نمیتونه کم کم تکامل پیدا کرده باشه. سومین مثالش هم سیستم ایمنی بدن بود. میگفت دستگاه ایمنی ما مجموعه‌ای از اجزای پیچیده و هماهنگه که هر کدومشون حذف بشن کلش از کار میفته. پس چطور ممکنه در طول میلیون ها سال ذره ذره به این نقطه کامل رسیده باشه؟ اون زمانهای طولانی که این سیستم ناقص بوده بدن ما چطور در مقابل بیماری‌ها دوام می آورده؟ خب توی نگاه اول این دلایل برای خیلی قانع کننده است، اما باید بگم که نظرات مایکل بیهی کاملا توسط جامعه علمی رد شدن. یکی از نکات جالب و مهمی که بیهی ازش غافل مونده بود اینه که لازم نیست تله موش از همون ابتدا فقط برای گرفتن موش ساخته شده باشه. مثلا اگه قلاب و نگهدارنده طعمه رو حذف کنیم، تله موش تبدیل میشه به یه منجنیق یا سنگ‌انداز ساده. اگه فنر هم حذف بشه میتونه به عنوان یه وسیله برای آویزون کردن چیزهای مختلف عمل کنه. حتی میله ضربه‌زن هم که بذاریم کنار، اون پایه چوبیش میتونه کلی کاربردهای مختلف داشته باشه.
پس این سیستم کاهش ناپذیر نیست. فقط مسئله اینه که با حذف هر کدوم از اجزاش کاربردش عوض میشه. تاژک باکتریا هم دقیقاً یه همچین وضعیتی داشته. آزمایش‌ها نشون دادن که این تاژک‌ها از نظر ساختاری شباهت‌های زیادی دارن با عضوی به نام اینجکتوزوم که باکتری ازش استفاده می‌کنه برای تزریق مواد سمی به داخل یه سلول. خیلی از پروتئین‌هایی که توی پایه هر دوشون هست مشترکه، چون این دوتا سیستم در واقع از یه جد مشترک ایجاد شدن که کارش ترشح موادی به خارج از باکتری بوده، ولی با گذشت زمان به دوتا مسیر تکاملی مختلف رفته. توی یکیشون کم کم یه سوزن از جنس پروتئین‌ها به دست آورده که باهاش تونسته مواد سمی رو تزریق کنه به سلول‌ها. توی اون یکی مسیر هم یه رشته بلند از پروتئین‌ها تشکیل شده، به اضافه این قابلیت که یون‌های هیدروژن رو به داخل راه میده و باعث چرخش خودش میشه. بنابراین ادعای مایکل بیهی در مورد کاهش ناپذیر بودن تاژک باکتری ها درست نیست، چون زمانهایی بوده که این سیستم اجزای کمتری داشته نسبت به الان، ولی همچنان برای یه هدف متفاوت کار میکرده. خیلی اشتباهه که فکر کنیم کارش از ازل تا ابد فقط حرکت کردن بوده و خواهد بود. این یکی از خطاهای بزرگ طرفدارای طراحی هوشمنده. باز برای سیستم انعقاد خون و دستگاه ایمنی هم همینه. توی خیلی از موجودات مثل ماهی‌ها و دوزیستان و خزندگان نمونه‌های ساده‌تری از سیستم انعقاد خون ما وجود داره که بعضی از پروتئین‌های کلیدی رو ندارن، اما هنوزم میتونن جلوی خونریزی رو بگیرن. پس قسمت‌های مختلف بدن لازم نبوده از اول همین کار الانشون رو انجام بدن. منجنیقی که از قبل وجود داشته با جهش‌های ساده و به دست آوردن یه نگهدارنده طعمه و یه قلاب تبدیل میشه به یه تله موش با کاربردی کاملاً متفاوت. کلاً این مفهوم پیچیدگی کاهش ناپذیر الان دیگه یه جورایی به عنوان شبه علم شناخته میشه. بیشتر یه ماهیت فلسفی و عقیده‌ای داره. فرضیه‌ای نیست که بتونیم با آزمایش‌های علمی رد یا اثباتش کنیم. سال 2005 هم یه دادگاه فدرال توی آمریکا برگزار شد و اعلام کرد که پیچیدگی کاهش ناپذیر کاملاً غیر علمی و نباید توی مدرسه‌ها تدریس بشه. ایراد دوم، حلقه گم شده. سال 1863 داروین نامه‌ای از دوستش هیو فالکونر دریافت کرد که حاوی یک خبر خیلی مهم بود. پیدا شدن فسیل دایناسوری که مثل پرنده‌ها پر داشت. از زمان انتشار کتاب جنجالی منشأ گونه‌ها توسط داروین، حلقه‌های گم شده یکی از اصلی‌ترین ایرادهایی بود که مخالفان فرگشت مطرح می‌کردند. حرفشون این بود که اگه ماهی‌ها کم کم تبدیل شدن به چهارپایان، باید فسیل‌هایی داشته باشیم از گونه‌هایی که هم ماهی‌ان هم چهارپا، یعنی موجوداتی که یه جایی وسط این مسیر تکامل قرار گرفتن. یا مثلا باید موجودی پیدا کرده باشیم که یه چیزی بین خزندگان و پستانداران باشه. یا مهمتر از همه، اگه انسان نتیجه تکامل شامپانزه است که الان میدونیم این طرز فکر اشتباهه، باید یه شواهدی پیدا کنیم از موجوداتی که بین شامپانزه و انسانن. خود داروین هم اون زمان اعتراف کرد که نبودن یه همچین فسیل‌هایی نقطه ضعف بزرگیه برای نظریش، ولی معتقد بود این به معنی اشتباه بودن فرگشت نیست. فقط مسئله اینه که ما هنوز همچین فسیل‌هایی پیدا نکردیم. اون فسیل دایناسور پردار که بعداً اسمشو گذاشتن آرکیوپتریکس یا پرنده باستانی، حلقه گم شده بین دایناسورها و پرنده ها در نظر گرفته شد. با گذشت زمان بازم تعداد بیشتری از این حلقه ها پیدا کردن. یه نمونه خیلی جالبش تیکتالیک بود از حدود 375 میلیون سال پیش. فسیل‌های جمجمش نشون میده هم مثل ماهی‌ها آبشش داشته، هم یه شش خیلی ساده و اولیه که کمک میکرده خارج از آب بتونه از هوا تنفس کنه. داخل باله‌هاش هم استخونایی شکل گرفته بودن که اجازه میداد با همین باله‌ها بتونه روی خشکی بخزه. تیکتالیک حلقه گم شده بین ماهی‌ها و چهارپایان خشکی بود. بعدی مورگانوکودون بود، حلقه گم شده بین خزنده ها و پستانداران، با موهایی که به عنوان عایق بدن اجازه میداد خون گرم باشه، ولی همچنان مثل خزنده ها تخم میذاشت، شبیه همین پلاتیپوس های امروزی که پستاندار تخم گذارن.
و بالاخره حلقه گمشده‌ای که بین شامپانزه و انسان پیدا کردن آسترالوپیتکوس بود که از حدود 4 میلیون سال پیش داخل آفریقا زندگی می‌کرد. شبیه ما روی 2 تا پا می‌ایستاد و تا حدود زیادی راست قامت شده بود. لوسی، اسکلت معروفی که سال 1974 توی اتیوپی کشف شد، از همین گونه بود. با این حال ایده حلقه‌های گم شده یه مشکل اساسی داره. نکته ظریف و مهمی که متاسفانه تعداد زیادی از مخالفای فرگشت هنوز درست درکش نکردن. سلسله مراتب زندگی خطی یا زنجیره‌ای نیست، درختیه. یعنی مثلا از جد تیکتالیک یه شاخه‌ای جدا میشه که یه شش خیلی ساده داره و خود این جد هم ممکنه منقرض بشه، ممکنه کنار تیکتالیک به زندگی خودش ادامه بده. این میشه حالت درختی. اگه خطی یا زنجیره‌ای بود، جد تیکتالیک منقرض میشد و تیکتالیک باقی میموند. در واقع اون تبدیل میشد به این. یا مثلا اینطور نبوده که انسان از شامپانزه به وجود اومده باشه، بلکه انسان و شامپانزه از یه جد مشترک ایجاد شدن. جدی که نه کاملا شامپانزه بوده نه کاملا انسان. همطور که میبینید توی حالت درختی دیگه صحبت از حلقه های واسطه بی‌معنیه، در حالی که اگه خطی یا زنجیره‌ای بود گم شدن هر کدوم از حلقه هاش باعث میشد از هم بپاشه. این موضوع یه نتیجه دیگه هم داره که بازم خیلی از مخالفا در نظر نمیگیرن. تیکتالیک تنها واسطه بین ماهی‌ها و چارپایان نیست. یه موجود دیگه هم شبیهش بوده به نام ایکتیوستگا که اینم هم شش داشته، هم آبشش، با دست و پایی شبیه باله ماهی ولی دارای انگشتای مفصلدار. یکی دیگهش آکانتوستگا بود که اونم تقریبا همین ویژگی‌ها رو داشت. یعنی تبدیل ماهی‌ها به چهارپایان خشکیزی یه مسیر منفرد نبوده، از جاهای مختلف و به روش‌های مختلفی اتفاق افتاده. یه حلقه گم شده یه تکی نداشتیم که بخوایم دنبالش بگردیم. برای بقیه موجودات هم همینطوره. مثلا بین خزنده ها و پرنده ها اینطور نبوده که فقط یه گونه مشخص وجود داشته باشه. درخت زندگی یا تری آف لایف خیلی بزرگتر و گسترده تر از این حرف هاست. ایراد سوم، ویژگی‌های غیرسازشی. خیلی از ویژگی‌های جانداران هیچ سود یا زیانی برای بقا ندارن. مخالفان فرگشت میگن اگه تکامل باعث بهینه‌تر شدن موجودات میشه، پس نباید همچین ویژگی‌های بی‌مصرفی پیدا بشن. ببینید، فرگشت به معنی تغییرات ژنتیکی یک گروهی از موجودات زنده است توی یه مدت زمان خیلی طولانی. انتخاب طبیعی هم میشه اون روال اصلی که این تغییرات ژنتیکی رو هدایت میکنه. هر موجودی هزاران ژن مختلف داره که داخل DNA چیده شدن، یعنی تعداد خیلی زیادی از انواع مولکول‌ها که به شکل‌های پیچیده‌ای به همدیگه پیوند خوردن. هر کدوم از ویژگی‌های ظاهری یا رفتاری اون موجود داخل یکی از این ژن‌ها رمزگذاری شده. اینا نسل به نسل از پدر و مادر به فرزند منتقل میشن، ولی همیشه هم کاملا ثابت نیستن. بعضی وقتا تغییرات خیلی جزئی توی یکیشون اتفاق میفته. مثلا 2 تا از مولکول‌ها به یه شکل متفاوت نسبت به دفعه قبلی به هم وصل میشن. حالا این خطا ممکنه موقع تولید مثل پیش بیاد که بدن مشغول کپی برداری از ژن هاست، یا وقتایی که مواد شیمیایی یا پرتوهای پر انرژی مثل ایکس و فرابنفش روی بدن اثر میذارن. به هر حال دلیلش هر چی که باشه، این تغییر یا جهش ژنتیکی یه ویژگی جدید به اون موجود اضافه میکنه که 3 تا حالت مختلف داره: یا مفیده، یا ضرر داره، یا اینکه بی تأثیره، خنثیه. اگه ضرر داشته باشه که کلاً اون موجود شانس کمی برای زنده موندن یا تولید مثل داره و نمیتونه این ویژگی مضر رو بده به بچه‌هاش. اما ویژگی‌های جدیدی که مفیدن شانس بقای اون موجود رو افزایش میدن. در نتیجه زنده میمونه و این جهش مفید رو از طریق DNA خودش میده به نسل‌های بعدی. به این فرآیند میگن انتخاب طبیعی. طبیعت بدون اینکه هیچ هدف مشخصی داشته باشه، ذاتاً اینا رو انتخاب میکنه و نگه میداره.
اما قضیه به همین سادگی هم نیست. تمام ویژگی‌های موجودات زنده رو نمیتونیم فقط با انتخاب طبیعی توضیح بدیم، چون بعضیاشون هیچ سود یا زیانی برای بقای اون موجود نداشتن که طبیعت انتخابشون بکنه یا نکنه. به اینا میگن ویژگی‌های غیر سازشی. چند تا دسته مختلف دارن. اولین گروهشون میشه صفت‌های در حال حذف. ویژگی‌هایی که یه زمانی کاملاً مفید بودن ولی حالا توی شرایط جدید اون موجود دیگه به درد نمیخورن و وسط مسیر حذف شدن قرار گرفتن. نمونه جالبش استخوان لگن نهنگ هاست. میدونیم که نهنگ ها در واقع چارپاهایی بودن به اندازه گوزن که حدود 50 میلیون سال پیش کنار رودخونه ها زندگی میکردن. الان نزدیکترین خویشاوند زنده نهنگ ها اسب های آبی هستند. با گذشت زمان وابستگی این موجود به آب دائما بیشتر شد تا اینکه در طول میلیون ها سال کم کم دستهاش تبدیل شدن به باله، پاهاش حذف شدن و توی قسمت دمش یه عضو قضروفی جدید تکامل پیدا کرد. نکته مهمش اینه که هنوز یه چیزایی از استخوان لگنش باقی مونده. پاهاش کاملا حذف شدن ولی لگن هنوز به انتهای مسیرش نرسیده. گروه دوم ویژگی‌های غیرسازشی صفات خنثی هستند. صفاتی که برای زنده موندن یا بقای اون موجود نه مفیدن نه مضر. بنابراین جهش‌هایی که توی این دسته از ژن‌ها اتفاق میفته اهمیت چندانی نداره. مثلا درسته که خیلی از رنگ‌ها یا طرح‌های روی بدن موجودات به خاطر استتار یا هشدار یا جذب جفته، اما بعضیاشون کاملا تصادفی و بیفایدن. یا مثلا گلی که 6 تا گلبرگ داره نسبت به گلی با 5 تا گلبرگ مزیت خاصی نداره توی جذب حشرات گرد افشان. خیلی از این الگوها فقط در اثر جهش‌های ژنتیکی خنثی ایجاد میشن و چون فشار انتخاب طبیعی برای حذفشون وجود نداره منتقل میشن به نسل‌های بعدی و باقی میمونن. پس ویژگی‌های غیرسازشی به هیچ وجه نشونه‌ای برای اشتباه بودن فرگشت نیست. در واقع یه شکل مدرن‌تر از نظریه تکامل رو به ما یاد میده که میگه همه ویژگی‌های موجودات هم بر اثر انتخاب طبیعی ایجاد نمیشن. شانس و تصادف هم نقش خیلی مهمی داره. ایراد چهارم طراحی غیر بهینه. مخالفان میگن اگه فرگشت یه فرآیند بهینه سازه چرا اشتباهایی توی بعضی از ساختارهای زنده وجود داره؟ یه نمونه خیلی معروفش عصب حنجره بازگشتیه. در واقع 2 تا عصبن که یکیشون عضلات حنجره سمت چپ رو کنترل میکنه، اون یکی سمت راست، تا بتونیم حرف بزنیم، نفس بکشیم و موقعی که غذا میخوریم اشتباهی نره به سمت ریه ها. هر دوی این عصب‌ها به شکل عجیبی مسیر اضافه‌ای رو طی کردن برای رسیدن به هدف. سمت راستی میاد پایین، دور رگ زیرتر قوه‌ای که خون رو میبره به بازوی راست ما میپیچه، بعد دوباره برمیگرده بالا میره به سمت حنجره. سمت چپی از این هم عجیب تره. تا نزدیک قلب پایین میره، دور آئورت بزرگترین رگ قلب میپیچه و بعدش برمیگرده به حنجره. مسیر این عصب سالها محل بحث طرفداران فرگشت و باورمندان به طراحی هوشمند بوده. فرگشتی‌ها میگن اگه یه هوش برتر ما رو طراحی کرده چرا باید همچین اشتباهی داشته باشه؟ طرف مقابلم میگه اگه فرگشت ادعایی شما همه چیزو بهینه میکنه چرا این یکی از دستش در رفته؟ این مشکل در مورد زرافه ها خیلی شدیدتره. یعنی عصب حنجره به جای اینکه فقط چند سانتی متر کشیده شده باشه تا مقصد، حدود 2 متر پایین اومده و رسیده به قفسه سینه، بعدش دوباره 2 متر برگشته به بالا و رفته به حنجره. این دیگه واقعا یه طراحی غیر بهینه است. با این حال فرگشت توضیح مناسبی براش داره. این عصب توی مهره‌داران اولیه یا همون ماهی‌ها از مغز میرفته به سمت آبشش. توی این مسیر چاره‌ای نداشته جز اینکه از پشت رگی عبور کنه که الان شده آئورت. ولی با تکامل این موجودات و تغییر فرم بدنشون وضعیت این عصب به همین شکل حفظ شده. چون نکته مهمی که باید بهش توجه کنیم اینه که فرگشت چیزی رو از اول طراحی نمی‌کنه. همون چیزایی که وجود دارن و تغییر
تغییر میده. طولانی شدن یه عصب خیلی راحت‌تر و کم هزینه تره نسبت به اینکه یه مسیر جدید براش ایجاد بشه. پس این ایراد در واقع یادگاری از اجداد آبزی ماست. با بررسی جنین موجودات هم خیلی از این یادگاری‌های قدیمی رو میشه دنبال کرد. توی جنین انسان و خیلی از مهره‌داران دیگه 6 جفت قوس آئورتی وجود داره که با گذشت زمان بعضیاشون از بین میرن یا تغییر شکل میدن. یکی از این قوس‌های سمت چپ که باقی میمونه آئورته و بنابراین عصب حنجره‌ای رو پشت خودش نگه میداره. با رشد جنین قلب اولیه از گردن میره پایین به سمت قفسه سینه. این میشه که عصب حنجره‌ای هم مجبور میشه یه مسیر طولانی‌تر رو طی کنه. فقط هم این نیست، چند نمونه دیگه از این طراحی‌های غیر بهینه وجود داره. یکیش روش چیده شدن سلول‌های گیرنده نور داخل چشم مهره‌دارانه که برعکس چیده شدن. برای همین نور اول باید از بین عصب‌ها عبور کنه تا برسه به این گیرنده‌ها. به اضافه اینکه اون محل خارج شدن عصب‌ها از کره چشم یه نقطه کور ایجاد کرده. محلی که هیچ گیرنده نوری وجود نداره و یه نقطه سیاه توی تصویر میسازه که وظیفه اصلاحش افتاده به عهده مغز. این ایراد هم دلیل فرگشتی داره. چشم اختاپوس که از یه مسیر دیگه تکامل پیدا کرده همچین ایرادی نداره. از نظر طرفداران فرگشت، این موارد نه تنها اثباتی برای اشتباه بودن تکامل نیستن، بلکه حتی یه نشونه خوبن برای درست بودنش. چون منطق ما میگه همچین چیزایی نمیتونن نشونه یه طراحی هوشمند باشن. البته طرفداران طراحی هوشمند هم میگن این ساختارهای غیر معمول ممکنه یه هدف پنهانی داشته باشن که ما هنوز نمیدونیم. هرچند این حرف شبیه اینه که مثلا من بگم نمیدونم پشت این دیوار چیه، اما ترجیح میدم یه میز باشه. دوست دارم اینطور فکر کنم. خب این همون باور یا اعتقاده، ربطی به علم نداره. توی دنیای علم ما هر چیزی رو با آزمایش‌های قابل تکرار یا با استفاده از روابط منطقی و ریاضی اثبات می‌کنیم که وجود داره یا نداره. ایراد پنجم، انفجار کامبریان. انفجار کامبریان یکی از اتفاقای مهم تاریخ زمین مربوط به حدود 540 میلیون سال پیش، یعنی دوره کامبریان. به خاطر این معروف شده به انفجار که توی یه بازه زمانی کوتاه تعداد گونه‌های مختلف موجودات زنده شدیداً افزایش داشته. ما اینو از فسیل‌های مربوط به اون زمان فهمیدیم. حالا مخالفان فرگشت، مخصوصاً اونایی که طرفدار طراحی هوشمندن، میگن چون طرح‌های بدنی پیچیده‌ای به صورت ناگهانی توی فسیل‌ها ظاهر شدن، پس این باید یه دلیلی باشه برای طراحی و خلق موجودات زنده به صورت یکباره و توی یه زمان مشخص. یعنی این افزایش ناگهانی تعداد و تنوع جانداران با تکامل تدریجی جور در نمیاد. خب چند تا نکته هست که نشون میده این افراد اشتباه میکنن. اول اینکه انفجار کامبریان حداقل 20 میلیون سال طول کشیده تا این حجم از پیچیدگی‌های موجودات رو ظاهر کرده. درسته توی مقیاس زمین شناسی زمان خیلی کوتاهی محسوب میشه، اما توی همین مدت کوتاه هم تغییرات خیلی زیادی امکان پذیره. مثلا موجودات چهارپایی که توی خشکی زندگی میکردن فقط حدود 15 میلیون سال طول کشید تا تبدیل شدن به نهنگ‌ها. یا ایجاد پرنده ها از دایناسورها هم تقریبا همینقدر زمان برد. پس انفجار کامبریان یه رویداد لحظه‌ای نبوده. موجودات زنده میلیون ها سال فرصت داشتن برای تغییرات تدریجی. نکته دوم اینه که قبل از اونم جانداران زیادی وجود داشتن، اما چون بیشترشون از نوع نرمتنان بودن و اسکلت داخلی یا خارجی نداشتن، خیلی کمتر تبدیل شدن به فسیل. در نتیجه الان ما فکر می‌کنیم تعدادشون کم بوده. در طول دوره کامبریان خیلی از موجودات اسکلت یا پوسته سختی برای خودشون توسعه دادن که به زنده موندنشون کمک میکرد و شانس بیشتری هم داشتن برای فسیل شدن. این شد که یه افزایش ناگهانی توی تعداد فسیل ها اتفاق افتاد و الان ما فکر میکنیم این موجودات ناگهانی ظاهر شدن. نکته بعدی اینه که شواهد نشون میده سطح اکسیژن زمین توی دوره کامبریان یه افزایش شدید داشته.
اکسیژن بیشتر به معنی توانایی بیشتر سلول‌ها بوده برای به دست آوردن غذا و رشد کردن. در نتیجه موجودات زنده توی این محیط پرفکت پیچیده‌تر و پرتعدادتر شدن. بعضیاشون شروع کردن به شکار بقیه و همین باعث شد کلی اندام‌های جالب به دست بیارن برای حمله یا دفاع. پس طبق این دلایلی که گفتم، به اضافه خیلی نکات دیگه، انفجار کامبریان نه تنها رد کننده فرگشت نیست، بلکه اتفاقاً تاییدش هم میکنه. تغییرات تدریجی گونه ها رو خیلی خوب نمایش میده. ایراد ششم، پیدایش زندگی از مواد غیر زنده. مخالفان فرگشت متاسفانه یه اشتباه دیگه هم دارن. میگن چرا فرگشت نمیتونه توضیح بده که اولین سلول زنده چطور به وجود اومده؟ چه اتفاقاتی افتاده که اتم‌ها و مولکول‌های بیجان کنار هم جمع شدن و یه تک سلولی زنده رو به وجود آوردن؟ مشکل این سوال اینه که نظریه تکامل اصلا کاری با شروع زندگی نداره. اولین سلول زنده به هر دلیلی و به هر شکلی ایجاد شده و حالا فرگشت میخواد ببینه این سلول چطور با گذشت زمان پیشرفت کرده و رسیده به موجودات امروزی. پس ایجاد زندگی از مواد بیجان یه بحث کاملا جداگانه است که نظریه‌های خودشو داره. نباید با فرگشت قاطیش کنیم. خب غیر از این ایرادها موارد دیگه هم هست که فرصت نمیشه از همشون بگم، اما همین که از جزئیات نظریه تکامل یه ذهنیت دقیق و درست داشته باشیم خودمون میتونیم جواب خیلی از سوالا رو پیدا کنیم. البته اینم باید بگم که بعضی از جوابا رو هنوز نمیدونیم. مثلا بحث آگاهی یا کانشسنس همچنان برای ما یه معماست. یه حدسایی زدیم ولی دقیقاً نمیدونیم فرگشت چطور باعث شده که ما از وجود خودمون آگاه بشیم و یه همچین تجربه‌های ذهنی پیچیده‌ای به دست بیاریم. به هر حال کاملا طبیعیه که هر ایده‌ای مخالفه و موافقای خودشو داشته باشه. برای خود من فرگشت یکی از زیباترین نظریه‌های علمی بوده که کاملا با عقل و منطقم جور در میاد و اینکه فکر می‌کنم خیلی از مخالفت‌ها به خاطر فهمیدن اشتباه یا ناقص این نظریه است و البته تعصب. شما چی فکر می‌کنید؟ امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. این ویدیو با حمایت شرکت فیوتک ساخته شد، سازنده انواع سنسورهای پیشرفته در جنوب کالیفرنیا. امتیاز سنسورهای فیوتک از نظر دوام، دقت و کیفیت به اندازه‌ای بوده که توی تعدادی از پروژه‌های بزرگ و مهم ناسا هم ازشون استفاده شده. دستگاه‌های شما به هر نوع سنسوری که نیاز داشته باشن، شرکت فیوتک طراحیش میکنه و چالش‌های سر راهش هم به بهترین شکل حل میکنه. برای خرید یا سفارش سنسور و ارتباط با فیوتک میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو توی دیسکریپشن هست.